سلام کاون های من، چطورین؟ خوبین؟ میدونم این خیلی عجیبه واسه خودمم. شاید یه سریاتون از قبل توی چنل من بودین و نمیدونستین که من فارسی زبونم. یه سریاتون هم جدیدین دارین میان تو چنل من. به چنل من خوش اومدین. در هر صورت کلا تا اینجا من کانتنت هم همشون انگلیسی بوده و تصمیم گرفتم که فارسی رو به پلیلیستم اد کنم و یه موقع ها چیز کنم، ریدینگ های فارسی هم بذارم. نمیدونم حالا چه جوری ازش استقبال بشه یا نه، ولی خیلی یهویی دیشب این تصمیم گرفتیم. داشتیم با همسرم صحبت میکردیم، بعد بهم گفتش که خب تو که مثلا انقدر دوست داری و مثلا زحمت میکشی و توش خوبی و اینا، حال تعریف خود نمیشه ولی کلا حالا نظر همسرم بود. گفتش که چرا فارسیش هم نمیذاری مثلا بذار. و خب به هر حال وقتی داری چنل میکنی، فارسی چنل کردن یعنی به زبون مادری چنل کردن خیلی راحت تره. همون لحظه مثلا میتونی حرفی که تو ذهنت رو بزنی و اینا. بنابراین دیگه تصمیم گرفتم این کار انجام بدم و یه نظرسنجی هم گذاشتم. از سابسکرایبرام پرسیدم که آقا مثلا من اگه این کارو بکنم چه جوریه؟ شما سابسکرایب نکنین یه وقتی مثلا چیکار میکنین؟ نگاه میکنین اگه من با ساب تایتل انگلیسی بذارم، یا مثلا نگاه نمیکنین اسکیپش میکنین و اینا؟ حالا به هر حال دیگه بالاخره به این نتیجه رسیدم که این کار انجام بدم و اصلا تا همین الان که ریکورد رو زدم اصلا نمیدونم که چه موضوعی میخواستم انتخاب کنم واسه این ریدینگ. حالا فعلا تصمیم گرفتم 3 تا دک مختلف بذارم. معمولا که نه، ولی مثلا حالا بستگی داره هر بار چی کار میکنم. شهودی تصمیم میگیرم. مثلا یه موقع ها حالا سنگ میذارم، یه موقع مثلا انتخاب مثلا یه کارت میذارم میگم ازش انتخاب کنین. ولی امروز چون اولین ریدینگ فارسی مونه توی این چنل چرا من حرف زدم ببخشید، گفتم که 3 تا دک مختلف بذارم. از هر دک واسه هر پایل یه دونه از کارت ها رو نشون میدم که حالا ببینین به پشت کارت ها بیشتر مثلا دران میشین که خوشتون بیاد انتخاب کنین، یا اون کارتی که انتخاب میکنین، یعنی اون کارتی که برمیگردونم شکل اون کارت یا معنی اون کارت، مثلا چه میدونم حالا نایت ها وانز بیفته یا هر چی، یا مثلا 1 2 3 مثلا به عدد 2 بیشتر مثلا دران شد. این فرق نمیکنه، هر جوری که احساس میکنین شهودی که اون پایل برای شماست همون رو انتخاب کنین. و موضوعش هم من توی ریدینگ قبلی، حالا اگه انگلیسیتون خوبه ریدینگ های قبلی منو حتما نگاه کنین، در مورد این صحبت کردم که یعنی تاپیک این بود که اون هدفی که شما 2 نفر همدیگر رو دیدین چی بوده. شما حالا مثلا با یه نفری که توی ذهنتونه ببخشید یه آدمی که توی ذهنتونه، و حالا امروز تصمیم گرفتم این ریدینگ رو برای این نگاه کنم که هدف شما از اومدن روی زمین توی این زندگی، یعنی هدفتون توی این زندگی در واقع چیه. چون ما بارها و بارها میایم روی زمین، حالا هر کسی اعتقادش متفاوته. مثلا برای کسایی که مثلا من اعتقاد دارم به تناسخ، میخوایم ببینیم که این زندگی دلیلش چی بوده که اومدین و خیلی ذوق دارم. خب این پایوانه با کارت Queen of Pentacles شناخته میشه که میتونین ببینینش. امیدوارم بتونین خوب ببینینش. و این پایل 2 با کارت Nine of Stones که میشه همون Nine of Pentacles. بازم چقدر Pentacles امروز زیاده. راستی توی کامنت سکشن حتما به هم بگین که دوست دارین ریدینگ فارسی آینده چی باشه، چی دوست دارین ببینین توی چنل من. و اینم پایل 3 که یکی از فیوریت ترین دک های منه، Page of Wands و این یه ذره حالا کریپی تره. این دوتا بیشتر حالا فیری تور ترن، ولی شهودی انتخاب کردم کاملا همه اینا رو. یعنی هر کدوم از پایلا یه دلیلی داشته که انتخاب شدن واسه تون. و ببینین کدوم رو بیشتر دوست دارین. پایل 1، پایل 2، پایل 3. توی پایلتون میبینمتون. سلام پایل اول بیبی ویچای من، چطورین؟ چی کارا میکنین؟ همین اول بگم که احساس میکنم چاکرای گلوتون یه مقدار مشکل داره، گرفته، بلاکه. ببخشید اگه ذره اینجوری میکنم.
انرژی شما رو دارم چنل میکنم و اینکه یه ذره خجالتی هم نمیدونم چرا، حالا 1000 ساله دارم ویدیو میذارم ولی خب به فارسی حرف زدن چون چیزای مخاطبای جدید و دوستای جدید بهم اضافه میکنه یه ذره خجالتی هم دیگه. و اینکه خیلی جالبه، همین الان داشتم آب میخوردم، بعد یکی از گربه هم جلوم نشسته. ما در حال حاضر 7 تا گربه داریم. یکی از گربه هم جلوم نشسته و داشتم آب میخوردم. این چیز توی آبایی که توی بطری داشت تکون میخورد داشت با دقت نگاه میکرد و من یاد یه صحنه ای از کنستانتین، اگه اشتباه نکنم فیلم کنستانتین انداخت که وقتی که میخواستم برن توی دنیای دیگه، یعنی میخواستم برن توی در واقع دنیای زیرین، دقیق یادم نیست چجوری بود ولی باید میرفتن توی آب جوش توی همون توی وان میشستن و زل میزدن توی چشای گربه و توی همون 1 ثانیه میرفتن توی دنیای زیرین رو برمیگه زیر 1 ثانیه، زیر چند صدم ثانیه در واقع. و این خیلی شاید واسهتون یه معنی خاصی داشت، چون که الان ما داریم واسه این نگاه میکنیم که دلیل اومدنتون به این زندگی چیه. و اینم بگم که ما کلا تو این چنل خیلی کارا میکنیم، یعنی مثلا سابلیمینال میذاریم دیگه، نمیدونم گایدد مدیتیشن میذاریم، ریدینگ های مختلف میذاریم راجع به فرشته ها، راجع به دیمنا، یعنی دیمن فرندلی هستیم. حالا مثلا نترسین، یه سریاتون شاید مثلا بترسین، انرژی میگم انرژی چیزای مثلا پیام هایی از بافومت مثلا برفرض اینا توی چنلم به انگلیسی هستش. حالا بعد ببینم چقدر مثلا با چیز دارین دوست دارین، اگه دوست داشتین به فارسی هم براتون میذارم. و کلا ما به همه چی اعتقاد داریم تو این چنل و همزمان به هیچی اعتقاد نداریم. یعنی اینجوریه که هر چیزی ممکنه. خب شاید این دلیلی که توی این پایل این حرفا رو زدم این باشه که شما هم همین جوری هستین، یا دلیل این یکی از دلایلی که اومدین روی این زمین همینه. و من به زودی قراره کلی چیزای استرولوژی هم بذارم، چون که من استرولوژی هم هستم و احساس میکنم که الان نیاز بود به شما بگم که نورت نودتون توی یعنی نورت نودتون در واقع ما داریم در واقع در زبونم گرفت داریم راجع به همین نورت نود صحبت میکنیم دیگه بیشتر تو این ریدینگ، که پرپس ما توی این زندگی، اون دلیلی که اومدیم روی این زمین، اون چیزی که بهمون معنا میبخشه و ما به زمین معنا میبخشیم با وجود خودمون، روح خودمون روی زمین چیه. احساس میکنم که نورت نودتون یه جاییه، شاید مثلا توی ساجیتریوس یا توی پایسیسه، یا توی خونه 12 تونه، یا خونه 8 تونه، یا خونه 9 تونه. یه چیزی توی این مایه ها احساس میکنم. برای همتون قطعا رزونیت نمیکنه، برای بعضیاست، ولی یه جورایی مثلا احساس میکنم بعضیاتون این اعتقادایی که من الان گفتم رو داریم. اوکی، بخش اینقدر حرف زدم. شما که این دکو انتخاب کردین بریم که داشته باشیم، ببینیم که این پایل شماست و دلیل این که شما این زندگی رو انتخاب کردین. چون میدونین که ما خودمون قبل از اینکه بیایم روی زمین انتخاب میکنیم زندگیمون. حالا مثلا ممکنه بگین که which of the common، برای چی داری همچین حرفی میزنی؟ من این زندگی فلانو نمیخوام، دوستش ندارم. میدونم خودم هم تا حالا شده درگیر همچین چیزی باشم و بگم که خب برای چی من همچین چیزی رو انتخاب کردم. ولی به هر حال ما وقتی که میومدیم زمین انتخاب کردیم و اون میشه سرنوشت ما. سرنوشت یعنی چیزی که ما از قبل خودمون انتخابش کردیم و حالا این وسط حق انتخابم داریم به هر حال. اوکی، برای پایل اول سپیریت بهم کمک کن که کسایی که پایل اول انتخاب کردن دلیل اومدن رو زمینشون چیه. The Hangman. من فکر میکنم بخوام اینجوری یه دونه بچینم این دفعه. البته نه، بذارم بالاتر چون میخوام اردرم بذارم. چیه این؟ The Emperor. چقدر میجر آرکانا اومد واسهتون همین اول کاری. چقدر انگار مثلا میدونین راحت بودم مثلا انگلیسی چنل میکردم، هی واسهش میخوام انگلیسی حرف بزنم، King of Pentacles، ولی کلا چقدر راحته که زبون خودت حرف میزنی، چنل میکنی،
هرچی دلت میخواد سری میگی. یه سری چیزا خب تو فرهنگ‌های دیگه نیستش، مثلا ما تو فرهنگ خودمون داریم، میتونم مثلا راحت بهتون بگم و کلا خیلی دارم احساس میکنم مثلا اگه روزهای قبلی مثلا حالت متافور دارم میگم، دارم مثال میزنم، اگه مثلا 6 of cups انگار مثلا با کت شلواره مثلا چیزی چی میگن رسمی نشسته بودم، الان مثلا با پیژامه نشستم راحتم. جستس میبینین چقدر میجر آرکانا هست. دلیل اینکه شما رو زمین اومدین خیلی دلیل محکم و خیلی مهمیه، در واقع شما خیلی مهمین برای زمین. Two of Cups. اوکی من باید یه ذره بعضی موقع کارتا رو سانسور کنم به خاطر گایدلاین یوتیوب و بذاریم ببینم چی دم دستمه که باش سانسورش کنم. اوکی پیدا کردم و از الان عذرخواهی میکنم بابت این سانسور. خودم خوشم نمیاد، خیلی مخه، ولی چیکار کنم دیگه. پشت دکتونم Eight of Cups. اوکی اینو میذارم این کنار، چشم بهش بخور خودم ببینمش. و اگه یه ذره سر صدا میاد ببخشید، گفتم دیگه ما 7 گربه داریم و خیلی سر صدا میکنن یه موقع ها. یه سری چیزا از دست من، از کنترل من خارجه. خب یه چند تا اوراکل هم بذاریم چون که این ریدینگ شوخی بردار نیست. این جلوی شما یه ذره شافلش بکنم که ببینین دارم شافل میکنم. این دکه خیلی چانکیه و خیلی کت و کلفته، سخته بر زدنش. برای پایوان میپرسم سپیرت لطفا من بگو پرپسشون روی این زمین توی این زندگی چیه؟ اوکی manipulation، جوپیتر و اسمش یادم نمیاد، عقرب چی اسمش؟ سکورپیو. ممکنه هر کدوم از این اسپکت‌ها رو داشته باشین. جوپیتر مثلا این توی چارت تولدتون، این سکورپیو، ولی حتما اینجوری نیست، یعنی مجبور نیستین که این اسپکت‌ها رو داشته باشین، الزاما اینطوری نیستش. که اینم باید سانسورش کنم. ریونج از دست این یوتیوب. اینا هم لختن، چیکارشو کنم؟ اوکی isolation، بر بعضیاتون میبینم که توی بچگی یا حالا نه صرفا بچگی ولی بیشتر مثلا خب تراما تو بچگی اتفاق میفته، ولی حالا در صورت تینیجری فرق نمیکنه، یه ترامایی تو زندگیتون اتفاق افتاده که باعث شده که شما خیلی از اون چیزی که هستین واقعا دور بشین، تغییر کنین. و اینکه کلا من خیلی میگم دارکنستون رو، مثلا اینکه دارکنس به معنای بد بودن نیست، دارکنس رو باید ایمبریس کرد، باید مثلا بهش پرداخت، به اون بعد تاریک درون achievement. ولی نمیدونم شما انگار بهش نپرداختین و یه جورایی مثلا سرکوبش کردین، بدتر باعث شده که مثلا ببخشید بدجنس بشین انگار یه جورایی، یا مثلا بخواین به فکر انتقام باشین، یا بخواین مثلا منیپولیت کنین. منیپولیت نمیدونم فارسیش چی میشه، مثلا دستکاری احساسات، مثلا بخواین گول بزنین بقیه رو. اینفلوئنس، میبینین کارت اینفلوئنس اومد. under the influence یعنی زیر یک چیزی هستین، یه وقتی انگلیسی دارم چنل میکنم کلمه انگلیسی یادم نمیاد، وقتی فارسی چنل میکنم کلمه فارسی یادم نمیاد. ای بابا، زیر یعنی تحت تأثیر یک چیزی هستین که شما رو خیلی دور کرده از اون چیزی که براش روی زمین اومدین. کوئرل. اوکی بذار اینا هم بهتون بگم دونه دونه. حالا این اعداد که ممکنه واسهتون یه معنیایی داشته باشه، 2 تا عدد 8 اومده اینجا، عدد 6 دوبار اومده اینجا و
دیگه عدد 4 دوباره اومده، حالا این عدد 2، اونجا عدد 12 که میشه جمعش میشه عدد 3 و دیگه اینو که گفتم. این مارس این باز یادم رفت سکورپیو. من اسم فارسی سیاره ها رو یه ذره مشکل دارم، مثلا همون انگلیسیشون رو میگم. Saturn in Virgo، این Sun in Capricorn. این کارت منه چون من دی ماهی هم و سان کپریکورنم. و Mercury in این کدومشه؟ این فکر میکنم لیبرا باشه اشتباه نکنم. مارس این کانسر. اوکی. زیر دکتونم اپتیمیزم مون این ساجیتاریوس. یه ربط و روبطی به خونه 9 و ساجیتاریوس دارین مطمئنم، حداقل یکیتون. اوکی اینم میذارم بغل که ببینم و بذارین شروع کنم. البته شروع کردم اوردی، همه کلی چیز پته هاتون رو ریختم برای خودتون رو آب. خب بذارین از این پایین شروع کنم چون که خیلی داشتم راجبش حرف میزدم و چشمو گرفت. بعد میرم سراغ ترو. اصلا اگه یعنی یادتون باشه دیده باشین back of the deckتون Eight of Cups و Eight of Cups صحبت میکنه از ترک کردن یه چیزی و میبینید این داره التماس میکنه به این، میگه آقا نرو. یادم اگه نرو زیوان افتادم، شاید یه نشونه‌ای داشته باشه. من وسط ریدینگام خیلی چیز میکنم، آهنگ چنل میکنم، صحنه فیلم و نمیدونم سریال و اینا چنل میکنم. حتما بهتون میگم و شما اگه تونستین در دسترس داشتین حتما برین اون آهنگو گوش کنین یا اون فیلمو ببینین چون قطعا واسهتون یه نشونه‌ای داره. این داره میگه که نه مثلا داره میره دیگه، میبینین که چجوریه. و Eight of Cups صحبت میکنه از ترک کردن یه چیزی و احساس میکنم این ترک کردنه حالا یکی شما رو ترک کرده یا شما یکی رو ترک کردین، یا حالا اصلا اگه این نباشه شاید این اون تراما است که گفتم. به هر حال یه چیزیه که شما رو دور کرده، شما خودتون رو ترک کردین، شما از اون چیزی که هستین دور شدین. اون دارکنستون رو قطعا با این کارت آیسولیشن که دارم اینجا میبینم اون تراما رو سرکوب کردین و یه دفعه‌ای گفتین که اوکی من حالم خوب شده، اصلا حالم بد نیست، هیچ مشکلی ندارم. مثلا میفهمی منظورم چیه؟ مثلا کلا روانشناسا و اینا میگن دیگه برای هر ترامایی، حالا نه حتما صرفا ترامای مثلا حالا دور از جون مرگ، حالا برای بعضیاتون شاید هم بوده همچین چیزی و اگه بوده واقعا متاسفم، میگن که باید دوران، حالا هر کی مثلا یکی ترکتون کرده هرچی، باید دوران سوگ بگذرونی واسش. حتی اگه خودتون اون فردی باشین که طرفو ترک کردین، به هر حال شما هم یه آسیبی میبینین و اون دوران سوگ باید باشه، باید حتما اون درد کشیدنه باشه، عذاب کشیدنه باشه، گریه کردنه باشه و شما این همچین حالتی رو نداشتین. شما خودتون رو یه دفعه‌ای از دنیا بریدین، دور کردین و یه دفعه‌ای هم برگشتین به دنیا گفتین نه اصلا من هیچ چیزی نیست، حالم خوبه و انکارش کردین. و این باعث شده که خشم درونتون تبدیل بشه به یه حالت تاثیر بذاره روتون و اون خشم درونتون بخواد زیادی از حد یه سری چیزو مثلا به دست بیاره. نمیدونم چرا دارم حالتون رو میگم، دارم چیزی که الان تحت تاثیرش هستین رو میگم. حالا حتما یه دلیل داره که من دارم اینا رو واسهتون چنل میکنم که شاید بخواین بفهمین که مثلا بگین آره مثلا این ریدینگ برای منه، چقدر به من میخوره. بالاخره یه نشونهایی باید بهتون بدم که خیالتون راحت بشه دیگه. انگار مثلا میبینین بهتون میگم خیالتون راحت باشه، انگار خیالتون راحت نیست، انگار به هیچ چیزی اعتماد ندارین و همزمان که خودتون به هیچ چیزی اعتماد ندارین قیافه اینو میبینین چقدر عبوس شده، اینطوری شدین. مثلا شاید مثلا نشون بدین شادین و این حرفا، ولی در واقع این منیپولیشن هم زیر کارت هنگمن افتاده. اصلا یه حالتیه این که پاز شدین، اون حالتی که اون واقعیت وجودیتون رو پاز کردین و ازش دست کشیدین و دنبال این که از هر کس و هر چیزی انتقام بگیرین. اگه کسی ترکتون کرده مثلا یه جور شدین که همش میین تو روابط بیخودی و آدما رو منیپولیت میکنین، استفاده میکنین ازش و میاین بیرون و احساس میکنین که یه چیزی هم به دست آوردین. میبینین این سره رو گرفته دستش و داره به این نشون میده، پوز میده مثلا
درونتون ولی خب میبینین که اصلا خوب نشده، یعنی توی روزمره‌تون من میبینم که توی دلتون حال دلتون خوب نیستش و مثلا کسی هم ندارین یا به کسی نمیگین که مثلا حالتون اینطوریه. شاید نهایتا یه نفر باشه که واقعا بدونه، که دوستای صمیمیتون یا مادرتون، و فقط دنبال به دست آوردنین، دنبال پول، به دست آوردن پول. فکر میکنم چاکرا ریشه خیلی گرفته‌ای داشته باشین و شاید بعضیاتون، نه حالا همتون، under the influence یه جورایی معنی چیزم میده، مصرف کردن مثلا نواد و این حرفا، یا مثلا حالا مشروب زیاد بخورید، یا حالا اصلا اگه اینام نباشه یه جوری با یه چیزی، یعنی حتما نباید مواد مخدر باشه که آدمش معتاده. من خودم واقعا به قهوه معتادم و یکی از دلایلیه که من واقعا دوستش، یعنی زندگی رو دوست دارم و مثلا بیدار میشم به خاطر. شاید مثلا شما مثلا من مثلا یه چیزی مثل قهوه یا حالا هر چیزی که هر روز بخواین انجامش بدین که اسمشو گذاشتین روتین، ولی خودتون ته دلتون میدونین که آقا این داره شما رو دور میکنه، یعنی داره حواس شما رو پرت میکنه. و دقیقا این achievement، یعنی چیزی که به دست میاری، چیز فارسیش میشه خدایا، اون دستاورد دقیقا همین معنیه این کارت ریونج هم که میشه انتقام. دیدیم بهتون گفتم که این گرفته دستش سره رو و داره میگه که ببین من انتقام گرفتم، داره پوز میده، داره مثلا چیز میکنه. چیزی که شما به خاطرش اومدین روی زمین در واقع اپتیمیسمه، یعنی مثبت نگریه و میبینین که این کارت چقدر شاده، چقدر حس خوبی داره و شما برای این اومدین رو زمین که دیوونه بازی درارین، شاد باشین، برین این ور اون ور، برین مسافرت و اصلا از دنیای بزرگسالی باید دور باشین. من نمیگم مثلا نباید کار کنین، پول در بیارین و این حرفا، ولی من میبینم که اگه همین کار میکنین که خب به هر حال همه آدما باید انجام بدن، یه جوری با پلیفولنس و دیوونه بازی و مثلا این کارتو میبینین این چه دیوونه بازی داره در میاره، اینم زیر این بود. باید با این سبک برین جلو و با حس خوب، با فکر خوب. مثلا میدونین شاید همه کارهایی که الان دارین میکنین هم درست باشه، اشتباه نباشه، به جز قسمت انتقام گرفتن مخصوصا از آدمای اشتباه. میدونی حالا آدم توی زندگیش میگی به هر حال ما آدمیم دیگه، آدمی زادیم، شاید مثلا از طرف بخوای انتقام بگیری و این اشکال نداره واقعا. شاید حالا یه سری با من مخالف باشن، یه جاهایی واقعا انتقام لازمه، حالا نه به صورتی که بخوای به طرف آسیب جسمی یا چیزی برسونی. و این میشه ایمبریس کردن اون دارکنسه که آقا من قبول میکنم که این تاریکی ها درون من هست و منم این بدی ها رو دارم. هممون قرار نیست all rainbows and light باشیم، هممون مثلا خیلی گوگولی مگولی و همه چی اینطوری باشه. میبینی که اصلا حتی کارت تو آف کاپس هم یه حالت تاریکی داره. تاریکی اصلا اشکال نداره. یکی از دلایلی که من برای پایل 3 اون کارت یه ذره دارک رو انتخاب کردم اینه که نمیدونم، حالا احساس میکنم توی فرهنگ ما اینطوری جا افتاده که همه باید آدم خوبی باشن و اگه یکی مثلا یه ذره اشتباهی میکنه سری کنسلش میکنن. نه فقط تو فرهنگ ما، همه جای دنیا، ولی حالا من تو فرهنگ خودمون رو دارم میگم. اشکال نداره که شما بخواین از اون شخص انتقام بگیرین، من میشنوم، ولی اینکه بخواین مثلا از آدمای دیگه، کسایی که بیگناهن تو این داستان، انتقام بگیرین و حرصتون رو خالی بکنین، بدجنس بشین، درست نیست. اصلا بدجنس شدن شما، ابوس شدن شما، میبینین من گفتم که این اصلا کارت شادیه، شما باید این راهو پیش بگیرین، ولی رفتین توی این انرژی. اون شما رو میگم دور میکنه از اون چیزی که به خاطرش روی زمین اومدین و در واقع الان توی راه درستی نیستین. حتی اگه شغلتون چیزی باشه که باید باشه و اصلا گفتم شاید کاری که دارین میکنین درست باشه تا یه حدی اون راه، ولی همه چی برمیگرده به احساس آدم، حسی که آدم داره. شما الان پولدارترین آدم دنیا باشین، اگه حال دلتون خوب نباشه واقعا اون پولا به در هیچی نمیخوره. یعنی هر چی که به دست بیارین واقعا انگار عبث حس میکنم، یعنی میشنوم عبث میگن دیگه، درسته؟ نیازه که این خشمتون و این قهر بودن با خودتون احساس میکنم، این جنگ درونی با خودتونه، اینو باید کمش بکنین.
حالا به هر صورتی که بلدین. اگه که مثلا دارین گفتم مثلا under the influence مواد و اینا هستین، سعی کنین. من حالا میدونم گفتنش آسونه، مثلا انجام دادن سخته واقعا، ولی من خب دارم این پیامو به شما میرسونم دیگه از طرف اسپریت گایداتون. سعی بکنین که از اون دور بشین. اگه زیادی کار میکنین و به خودتون استراحت نمیدین، از اون دور بشین. شاید همه اینایی که گفتم برای همتون صدق نکنه، مثلا یه دونش واسهتون صدق بکنه، نباید حتما همش باشه. اگه همش مثلا خودتون رو سرزنش میکنین واسه اینکه به یه آدمی اعتماد کردین و مثلا حالا اون ترکتون کردی، حالا هرچی، سعی بکنین که بشین راجع به این چیزا کتاب بخونین، تراپی رو امتحان کنین. من تازه تراپی شروع کردم بعد از چندین سال. من همیشه می‌خواستم این کار انجام بدم، ولی خب مثلا مادر پدرم مثلا گفتن نه بی خوده فلانه، به خاطر اینکه خودشون تجربه خوبی نداشتن تو این داستان. و ولی الان من همسرم شروع کردیم و انقدر خوبه. حالا من اولش هم نمیتونم کامل نظر بدم، ولی واقعا همین مثلا الان که گفتم من دارم فارسی صحبت میکنم، واسم چقدر روون و راحت شده. چنل کردن همینجوری فرت و فرت دارم حرف میزنم، اصلا کار دارم با دوستم حرف میزنم، مثلا لازم نیست خیلی رو هر کلمه‌ام فکر بکنم. اینم همینطوره. تراپی باعث میشه که مغز آدم، ذهن آدم باز بشه. گربه‌م میاو کرد و احساس میکنم که واسهتون تایید داشت. و اصلا اینو نگاه کنین، نمیدونم چه موجودی سگ فکر کنم، ولی این مدلی که نشسته خیلی شبیه نشستن گربه منه و شاید یه حیوانی هست که خیلی میخواد سعی کنه شما رو بکشونه برگردونه به اون دنیای واقعیتون و شما مثلا توجه نمی‌کنین. حیوان خودتونه یا حالا اطرافیانتون، نمیدونم، یا تو مثلا خیابون حیونا رو بیشتر باید بهشون توجه کنین. و اگه متاسفم کسی رو شما از دست دادین و به خاطرش سوگواری نکردین، به خاطرش حتما برین تراپی و هر راهی که فکر میکنین که یه راه سالمه، نه این راهی که الان توشین، که امتحان کنین که بتونین برگردین به اون خود واقعیتون. و حتی برای شماهایی که نیاز دارین یه انتقامی از کسی که اذیتتون کرده بگیرین که دلتون خنک شه، میدونم که میگن که هیچی بهتر از بخشش نیست. انتقام، نمیدونم، لذتی که تو بخشش هست تو انتقام نیست. برای یه سری اینطوریه، برای یه سری دیگه اینطوری نیست و ما آدما همه مثل هم نیستیم. شما اگه از اون آدمایی هستین که میخواین انتقامتون رو بگیرین، گفتم بدون اینکه به کسی آسیب فیزیکی یا چیزی وارد کنین، فقط در حدی که مثلا طرف بفهمه، حسابکار بیاد دستش. شاید یه سری آدما واقعا نیاز به یه کلیک دارن، به اینکه نیاز دارن که شما جوابشون رو بدین. یه هر عملی عکس العملی داره. شاید نیازه که اون ریونج رو از اون آدم درست بگیرین، نه آدمای دیگه. و این منیپیولیشن خیلی اینجا داره من اذیت میکنه انرژیش، و این انرژی شما نیست، این اصلا انرژی شما نیست. شما باید اینو بذارین کنار. شما نباید آدما رو، میدونین، شما شاید از این به یه سری جاها برسین، ولی اگه اینطوری نباشین به خیلی جاهای بیشتری میرسین. میشنوم یعنی مثلا اگه شما با منیپیولیشن و منیپیولیت کردن آدما، دستکاری کردن ذهن آدما، گول زدنشون، مثلا دیدی شنیدین میگن که مثلا آقا منم باید عوضیشم مثلا فلان، اصلا فلان. میدونین من خودم این برای من کار نمیکنه و فکر میکنم برای شما هم اینطوریه. اگه ببخشید عوضی بازی در بیارین، اوکی، شاید یه جاهایی به کارتون بیاد، کارتون را بیفته، چون بالاخره هر کاری تو این دنیا بکنی یه نتیجه میبینی ازش. اینجوری نیست که مثلا بگی اوکی این راه من نیست پس هیچ نتیجه ازش نمیبینم. مثلا بر فرض شما یه شغلی رو انتخاب میکنی که شغل تو نیست، درسته ازش پول در میاری، اینجوری نیست که پول اصلا در نیاری، ولی شغل تو، اگه شغل خودت، اون چیزی که برای تو هستش، تو توش خیلی خوبی رو پیدا کنی، هزاران برابر پول در میاری. پس بنابراین شما الان اگه 8 رو به دست میاری، برفرض 5 رو به دست میاری با اون کاری که داری انجام میدی، گفتم 8 چون اینجا عدد 8 بود، ولی اگه این کار رو نکنی 10 به دست میاری، 100 رو به دست میاری. اصلا بدون اینکه نگاه کنم گفتم 10. خب معمولا مثلا آدم از اسکیل 0 تا 10 مثلا 10 نهایتشه دیگه، برای همینو گفتم. بعد نگاه کردم دیدم کارت اچیومنتتون عدد 10، یعنی دستاوردتون در واقع اون عدد 10 قراره
بعد از اینکه این عادت‌ها رو گذاشتین کنار مثلا بیاد براتون اوکی حالا اینا به کنار، من همه این حرفا رو فقط چنل کردم تو ذهنم و با این کارتا بوده. حالا بذارین یه ذره تاروتتون رو نگاه بکنم. آدم خیلی یا خشکی هستین به خاطر ساین کپریکورن که میبینم، یا به خاطر و امپرر که دارم میبینم، یا مثلا حالت به خاطر قیافه عبوس اینم هست. مثلا شاید شما رو اشتباه مثلا میفهمن، شما آدم مثلا شوخ و باحال و چیزی هستین درونن، ولی مثلا چون که آدم جدی هستین توی کار یا یه سری جا به یه سری آدم رو نمیدین، یا حالا قیافتون اینجوری به نظر میاد، مثلا یه اصطلاحی هست میگن resting bitch face، شبیه قیافه سکارلت اوهارا که یه قیافه اینجوری چیزی داره، خیلی حالا اون شکلی. برین سرچ کنین اگه ندیدینش، برباد رفته رو حتما نگاه کنین. چیزه مردم شما رو اشتباه جاج میکنن، فکر میکنن که مثلا شما آدم چیزی هستین، همین عبوسی هستین دیگه، مثلا شاید باهاتون این سری ها حال نکنه اصلا واسه همین تنهایی، شاید مثلا یکی بر بعضیاتون که یه مقدار تنهایی و شما از این تنهایی لذت نمیبرین. مثلا من خودم آدمیم که حوصله کسی زیاد ندارم و دلم نمیخواد زیاد کسی دورم باشه. ممکنه خودتونم شما هم اینجوری باشین، یا این که یه سریاتون اینطوریه که دلتون میخواد دوستای جدید داشته باشین، با آدم‌ها ارتباط بگیرین، ولی یکی از دلایلش اینه که قیافتون اینجوری نشون میده و مردم نمیفهمن که شما مثلا چقدر آدم فان و باحالی هستین. و میدونین شنیدم که یکی از دلایلی که شما اومدین روی زمین، این یعنی یکی از دلایلی که این زندگی رو انتخاب کردین اینه که اون دیدگاه مردم رو عوض کنین، دیدگاه اشتباه مردم رو عوض کنین. البته که هیچ اشتباه و درستی وجود نداره در واقع، ولی نگاه کنین کارت، من الان اینو دیدم، این کارت جاستس، این شمشیره رو زده توی اینجا و اینا، این یه شیشه‌ای بوده که شکسته. شما باید همچین کاری بکنی، شما باید یه شیشه‌ای که بین چشم آدما، چون این مثلا اینم چشمش بسته است، بین چشم افراد هست با واقعیت، اونو بشکنین. حالا درست و غلطش دیگه با خودشونه، خودش میدونین، نمیدونم چجوری بگم، اون پرسپشنی که به دنیا دارن و از بین ببرین. مثلا دقیقاً کاری که من دارم میکنم، دیدین اول شروع مثلا چیزتون دکتون رو که گذاشتم و شروع کردم یه ذره مثلا حالت اینترو صحبت کردم اضافه و گفتم چقدر حرف زدم، این کاملا چنل شده واسه شما بود که گفتم که ما توی این چنل مثلا دیمن فرندلی، نمیدونم به همه چی اعتقاد داریم و به هیچ چی اعتقاد نداریم. خب شما اومدین که دقیقا همین کارو کنیم. ببینین یه شیشه‌ای بین، مثلا من حالا دارم میگم شیشه به خاطر اینه، حالا یه چی بگم، نقاب، یه پرده‌ای بین چشم افراد، آدما با واقعیت هست. واقعیت رو نمیبینن. البته میدونیم واقعیت هم خب خیلی تحریف شده دیگه، نمیخوام توی بحث این برم، میتریکس و این حرفا، ولی حالا شما اومدین که چیزی که آدما میبینن و باهاش اشتباه برداشت میکنن و از بین ببریم و اونا دیگه بعدا خودشون تصمیم بگیرن با کارت جاستس که انتخاب درست چیه. و این اولش بهتون گفتم شما خیلی میجر آرکانا دارین و انرژی سنگینی هم بود توی کارتاتون. سنگین نه اینکه حالا بگم بده، سنگین یعنی اینتنس، یعنی شدید. خیلی حضورتون مهمه روی زمین، اصلا دست کم نگیرین خودتونو. من میبینم که الان مثل هنگمن مثلا یه پا در هوا موندین و نمیدونین که مثلا باید چیکار. الان مثلا من دارم حرف میزنم باهاتون، میگم خب من دقیقاً باید چیکار کنم. ببینین شرایطی توی زندگیتون پیش میاد که خودتون میفهمین، یعنی چیز میکنین، خودتون یاد حرفای من میافتین و فقط باید توی اون شرایط عکس العمل درست رو داشته باشین. نمیدونم شاید یه سریاتون توی جایگاهی هستین، یه شغلی دارین که مثلا میتونین واقعا این کارو بکنین، ولی خب برای همتون قطعا صدق نمیکنه. فعلا دست نگه دارین و اول خودتون رو هیل کنین، چون تا زمانی که خودتون هیل نشده باشین نمیتونین قطعا بقیه رو هیل کنین. و کسایی که هیلرن انرژی نوریشمنت دارن، میبینین که داره مثلا این داره اینجوری آب میریزه این تو و به این بچه مثلا قراره آب که نه، حالا شیر، آب، هر چی قراره بده. انرژی مثلا بخشش دارین، انرژی
مادری کردن دارین، نه صرفا این که برای آدم مادری کنین. این که مثلا این مادرگاه یا این مادر زمین چجوری مثلا ما رو استیراب میکنه، منظورم اینه. و برای اینکه هیلر، چون شما یه هیلر هستین و تا زمانی که خودتون هیل نشده باشین نمیتونن از انرژی هیل کردنتون کامل استفاده کنین و نیاز دارین که اول خودتون هیل بشین. و دلیل اینکه من اینقدر راجع بهتون حرف زدم و گفتم الان حالتون چیه اینه که اشتباههای خودتون و باگای راهتون رو بگیرین و هیل بشین. و بعد از اینکه هیل شدین فعلا میگم دست نگه دارین، اول اینا رو اوکی کنین، بعد خودتون میشین یه امپرور، یه کسی که میتونه پیشرو باشه، میتونه مثلا صحبت کنه، میتونه مثلا چه میدونم حالت تد تاک تور مثلا، شاید توی اینستاگرام یا هر جایی مثلا بتونین صحبت انگیزشی بذارین یا در مورد اتفاقایی که واسهتون افتاده میتونین صحبت کنین. یکی از چیزایی که به خاطرش اومدین همینه و همین میتونه باعث بشه که آدما دیدگاهشون تغییر کنه. مثلا شاید اینطوری باشه که برفرض شما مهاجرت کردین و همه فکر میکنن که شما خیلی پول دارین و با این کینگ آف پنتاکلز که اینجا میبینم، یا فکر میکنن که مثلا اگه شما یه مادرین، مثلا برای بچه‌تون یه مادر خیلی خفنین یا هر چی. اصلا الان سناریوهای دیگه فعلا حالا به ذهنم نمیاد، چیزایی که دارم میبینم و میگم، هر چیزی که تو این موارد هست که آدما اینجوری قضاوتتون میکنن که او پس مثلا خیلی وضعش خوبه دیگه، طرف دیگه مهاجرت کرده دیگه مثلا بهترین زندگی رو داره، یا مثلا وای مادری کردن که کاری نداره، یا مثلا شما مادر خوبی هستین قطعاً ولی مثلا شاید یه موقع بچه‌تون هم دعوا میکنین برفرض و اون روی دارک داستان رو نشون نمیدین، یعنی مردم نمیدونن نه که نشون نمیدین و بعدا میفهمن که او مثلا منم مثلا، یعنی مادرای دیگه با شما چیز میکنن، همزاد پنداری میکنن، میگن که پس مثلا منم اشتباه نمیکردم، مرا هم اشتباه نبود، منم بچه‌مو دعوا میکنم و شما رو حالا یه حالت پرفکت شده میبینن توی این داستان. گربم اومده اینجا الان، امیدوارم که به هم نریزه، شاید بپره این رو، ولی کلا هر موقع که من دارم ریدینگ میبینم یه میاو میکنه یا میاد جلو، من اینو یه کانفرمیشن میگیرم از طرف اسپریت که یعنی داری درست، یعنی ادامه بده، keep going. بفرمایین تشریف آوردن. خب کارت من به هم بریزی، خواهی با این بازی کنی؟ دقیقا اومد کارت جاستیس رو بو کرد. اصلا وای خدایا چقدر سپیریت واقعا مولای درزش نمیره و من چقدر لذت میبرم عزیزم. تو اون موقع برداری؟ اوکی نیا دیگه، نیا جلو، نیا مامانی، نیا مامان جان، برو پایین تو ببینم تکون ندی. اوکی رفت. خیلی واقعا خوب بود، حس خوبی گرفتم. نمیدونم شاید خودتونم مثلا یه نشونه گرفتین جداگانه، به غیر از چیزی که من الان دیدم که این پرنده نشسته رو دوش این، و حیوانات خیلی چیزن براتون، سیگنیفیکنتن براتون، یعنی براتون میتونن نشونه داشته باشن، پرنده، گربه، هرچی، خیلی دقت کنین. یا بچه ها، چون من دارم بچه زیاد میبینم. یه چیز اسپسیفیک اومد توی ذهنم، یه سناریو اسپسیفیک که شاید واقعا برای یک عدد از شما رزونیت بکنه و همتون نخوره. شاید شما یه فرزندی دارین که حالا زمانی که مثلا بچه‌تون چجوری بگم از طرفی وقتی به انگلیسی حرف میزنم میذاره مثلا چیزا تابو، یه سری تابوها نیست و راحت همیشه حرف زد، ولی از یه طرف هم حالا فارسی دارم حرف میزنم میذاره تابو، ممکنه مثلا یه سری بخوان حمله کنن بگن این چه حرفی بود زدی، ولی به هر حال من میگم شاید مثلا بچه‌تون از راهی که مثلا عرفه چجوری بگم به وجود نیامده، یعنی مثلا شما ازدواج نکرده بودین مثلا با اون فرد، با پدر بچه‌تون، پدر فرزندتون، و مثلا ایشون ترکتون کردن، یا این ریونجی که من اینجا میبینم و یه بچه‌م توشه، خیلی یه دفعه من یاد این انداخت که اصلا شاید واقعا این اصلا نمیدونم واقعا برای چند نفرتون بخواد رزونیت کنه. نمیخوام کلمش هم بگم که یوتیوب بهم گیر بده. شاید فرزندی دارین که حاصل یه
تجربه بد جنسیه که حالا تجاوز، امیدوارم که گیر نده بهم یوتیوب، و این خیلی شما رو تراماتایز کرده، تراما بهتون داده، خشم داده، همین چیزایی که گفتم، و ولی روح شما رو بزرگ کرده. حالا اصلا شاید مثلا به شدیدی اینی که گفتم برای شما نباشه و یه نسخه، یه ورژن کامتر، یه ورژن مثلا خفیفترش مثلا این باشه که همسرتون شما رها کرده، پدر و بچه‌تون، یا یه همچین چیزی برای بعضیاتون میتونه صدق کنه. و بدونین که روح شما بزرگ شده. حالا میگن که چیزی که تو رو نمیکشه قوی ترت میکنه. از یه طرف من وقتی که خودم خیلی ناراحتم میگم که اینا چیه بابا، چی میگی؟ چیزی که تو رو نمیکشه تو رو ضعیفتر میکنه، به اف میدتت، پدرتو در میاره، این حرفا چیه؟ ولی خب واقعا که بهش نگاه میکنم میبینم که من اگه این تراما هم نبودن انقدر مثلا روحم بزرگ نمیشد، من نمیتونستم خودم تبدیل به یه هیلر بشم. و اصلا سیاره کایرن سیارک در واقع سیاره زخم خورده شفا دهنده است، یعنی خودش زخم خورده و از اون زخمش تونسته چیز کنه، به یه نتیجه‌ای برسه، یعنی انقدر روحش رشد بکنه و هیل بشه که بتونه بقیه هم از طریق اون هیل کنه. و دقیقا این چیزیه که من اینجا دارم میبینم، یعنی معنی سیارک کایرن برای شما واقعا اینجا صدق میکنه. و به نظرم این که خود واقعیتون رو به دنیا، به آدما نشون بدین، حتی با عیب و ایراداتون، و نترسین از این که ایراداتون رو نشون بدین، راهیه که به خاطرش اومدین زمین، دلیلیه که به خاطرش اومدین زمین، که آدما رو آگاه کنین از این که پشت هر چیزی یه دلیلی وجود داره، پشت هر چیز بدی یه دلیل خوب وجود داره، پشت هر چیز خوبی هم ممکنه یه چیز بد وجود داره. بد که نه، اصلا منظورم بد نیست، یه چیز دارک وجود داشته باشه، یه واقعیت دارک وجود داشته باشه. مثلا اون پولی که شما دارین در میارین شاید مثلا با یه کار خیلی سخت که اصلا شما مثلا کسی شغلتون رو نمیدونه و همه فقط نگاه میکنن به ظواهر که مثلا زندگیتون خیلی خفنه و اینا، و نمیبینن که اون شغل خیلی مثلا برای شما روح شما رو آزار میده، شما دوستش ندارین، از صبح تا شب مثلا 9 to 5 کار میکنین، مثلا این برای شما، برای شخص شما مثلا سخته. من میبینم که اون شخصی که شما ازش کینه دارین و خیلی اذیتتون کرده، اتفاقا توی 5D، توی دایمنشن های دیگه با هم دیگه در ارتباطین و شما اوکیین با هم دیگه. شاید باورتون نشه، بگین که وای مثلا بخواین قطع کنین، کلیک آف کنین، اصلا برین دیگه، بگین نمیخوام نگاه کنم، تریگر بشین. ولی من میبینم که با این Two of Cups میبینم که اولا که اصلا اشکال نداره که اگه شما حس خشم داشته باشین نسبت به این آدم و نخواین ببخشینش، همش با این جملات تاکسیک پوزیتیویتی که میگن باید ببخشی حتما و فلان اینا، اوکی بخشش برای آدم خوبه ولی برای هر کسی کار نمیکنه. بستگی به خودتون داره. اگه مثلا فکر میکنین که واقعا، یعنی بشینین فکر کنین با خودتون که ببینین من ببخشم واقعا حالم خوب میشه یا نه میخوام همش مثلا بریزم تو خودم و حالم بد بشه بدتر. اگه ریونج حال شما رو خوب میکنه، اگه صحبت کردن با اون آدم در مورد خشمتون، حالا بعضیا شرایطشون فرق داره میتونن با طرف صحبت کنن، اگه این حال شما رو خوب میکنه این کار رو انجام بدین، چون که باید در حق خودتون این کار رو انجام بدین. من میبینم که نباید حالت قربانی بگیرین اصلا و باید عدالت در حقتون انجام بشه. حالا به من میگین که الان شاید دارین با خودتون میگین، به من میگین که خب چه جوری برم مثلا حق خودمو بگیرم. خب اوکی، اگه اصلا هیچ کدوم از این چیزا رو، آپشنا رو ندارین، بدونین که عدالت در حقتون برقرار میشه و شما کاری لازم نیست انجام بدین. فقط تنها کاری که انجام بدین اینه که خودتون رو تو نقش قربانی نبینین، چون که وقتی آدم میره تو نقش قربانی اصلا نمیتونه نه جذب انجام بده، نمیتونه از زندگیش لذت ببره. اصلا رها کنین و رها کردن به این معنیه که هر چی شد. اگه مثلا یه اتفاقی افتاد واسش به من ربطی نداره، اگه زندگیش خوب شد بازم به من ربطی نداره، من دارم به زندگیم ادامه میدم و شما قراره با آدم خوبی آشنا بشین که جای اونو براتون پر کنه و
اصلا شاید مسئله عشقی هم نباشه، حتی ها ممکنه یه آدمی باشه که به شما ضربه زده، هر کی، افراد خانواده باشه، پرنتتون، مثلا یه پرنت فیگر، مثلا یعنی والدینتون باشن، خواهر برادرتون باشن، دوستتون، هر کسی میتونه باشه. من میبینم که با رها کردن این داستان شما یه دفعه‌ای انگار مثلا یه راهی واسهتون باز میشه که توش کلی پول به دست میارین و میگین که مثلا این چه ربطی داره. خب ببینید، میگم که همه چی به حس آدمه. وقتی حستون اوکی باشه، وقتی رها میکنین اون باگ وسط راهتون رو از بین میبرین، خب راه براتون باز میشه، اوپن رود در واقع براتون به وجود میاد و اون راه باز باعث میشه شما بتونین توش آرامش خاطر داشته باشین، حس خوب داشته باشین، آدمی که باید بیاد سر راهتون بیاد، دیگه نمیدونم پول در بیارین و اون جایگاه اجتماعی که میخواین، اون جوری که میخواین توی دنیا دیده بشین، عدالت در حقتون انجام بشه. همه اینا بستگی به خودتون داره و میدونم که شنیدن این که یه نفر به شما زخم زده و بعد بستگی به شما داره که اون زخم خوب کنین چقدر آزاردهنده است، ولی خب اینطوریه دیگه، واقعا این واقعیت زندگیه. و میگم با اون آدم توی 5D من میبینم که already اوکی هستین، همین الان با هم مشکلی ندارین، با هم قرار نیستین، ازتون عذرخواهی که اگه منتظر عذرخواهیش هستین یه روز قرار عذرخواهی بکنه ازتون، ولی به خاطر این عذرخواهی وای نستین که مثلا برین تو نقش قربانی همش بگین وای کی میاد ازم عذرخواهی کنه و اینا. نه، شما باید زندگیتون رو ادامه بدین تا این آدم بیاد به اون درجه برسه، به اون لول برسه، به چی میگن، هم فرکانس شما بشه، حداقل نزدیک بشه به فرکانس شما. و حتی ممکنه برای بعضی از شما، خیلی افراد کمی البته، میبینم که این آدم قراره بشه دوباره مثلا همسرتون، دوستتون در آینده و الان ممکنه مثلا بگین نه من اصلا بهش هیچ جوره اعتماد نمی کنم، ولی اگه چند سال دیگه ببینینش شاید این اعتمادو بکنین و الان نفهمین، الان ندونین، چون این ریدینگ یه جورایی عمریه دیگه، این تایملسه کاملا، شما هر موقع اینو پیدا بکنین براتون صدق میکنه و داره بهتون میگه که دلیل اینکه اومدین رو زمین چیه و خب این یه چیزی که برای همیشه صدق میکنه، مثلا هر بار که عوض نمیشه. البته خب باید در نظر گرفت که یه ریدینگ کلیه، جنراله و فرق میکنه با یه ریدینگ شخصی، ولی خب خیلی انرژیاتون رو شدید گرفتم. و برای آخرین چیزم بگم که برای این اومدین رو زمین که حس خوب داشته باشین، عاشق باشین، عاشق زندگیتون باشین، عاشق یه آدمی باشین، یه شخصی باشین، نه عاشق حالا صرفا همه آدما، ولی کلا روحتون برای این چیزای دارک ساخته نرین. یعنی دارکنس برای همه وجود داره، ما همه یه روی لایت داریم یه روی دارک داریم و اون دارکنس رو باید ایمبریس کنیم، نمیدونم به فارسی چی میشه، ببخشید، باید جشن بگیریمش، باید مثلا بیاریمش بالا، باهاش ارتباط برقرار کنیم، بپذیریمش، ولی نباید سرکوبش کنیم و بدونیم که آقا ما یه روی بدی هم داریم، ما همش قرار نیست مثلا فقط آدم خوبی باشیم، ولی به این معنی هم نیست که باید بدی کنیم به کسی، اینم در نظر بگیرید. و ولی این چیزایی که واسهتون اتفاق افتاده اشکال نداره، خودتون سرزنش نکنین، خودتون رو ببخشین، به خودتون تو جنگ نباشین و کلا شما واسه اینکه حال دلتون خوب باشه ساخته شدین. حالا مثلا میگین که وای واسه چی اومدم رو زمین، یعنی حال دلم خوب باشه. آره عزیزانم، شما اومدین رو زمین، حق زندگی دارین، یعنی به دنیا آمدن یعنی اینکه حق زندگی کردن و شما حق دارین هر جوری که دلتون میخواد زندگی کنین، زندگیتون خوب باشه. و منم از ته دلم واقعا واسهتون آرزو میکنم که این اتفاق واسهتون بیفته. امیدوارم که انتخابات درست تری داشته باشین نسبت به چیزی که الان داشتین و امیدوارم که از این ریدینگ خوشتون اومده باشه. شما همیشه میتونین توی دیسکریپشن باکس اگه دوست داشتین به پیپل من دونیت کنین که من کلی کارتای جدید بگیرم، ریدینگای خفن‌تر بذارم براتون و اینکه حالا هر پیشنهادی داشتین توی کامنت سکشن بگین. دیگه هر عیب و ایرادی بود ببخشید، دیگه اولین ریدینگ فارسی بود ولی خیلی احساس خوبی دارم دیگه. خلاصه سلام برسونین. توی ریدینگ بعدی میبینمتون. خدافظ. سلام پایلت 2، چطورین بیبی ویچای من؟ امیدوارم که خوب باشین. اگه این دکو انتخاب کردین بریم که داشته باشین ببینیم پرپس شما توی زندگی که انتخاب کردین و روی زمین اومدین در حال حاضر توی این زندگی چی بوده و چیه، یعنی در واقع چیکار باید بکنی. حالا هر چیزی که اسپریت بگه دیگه، هر چیزی که بیاره من چنل میکنم بهتون میگم. و اینکه کلی برای پایل قبلی
حرف زدم. حالا نخوام حوصله‌تون رو سر ببرم، ولی خواستم بگم که حالا کلا اگه انگلیسیتون خوبه سعی کنین، اگه دوست داشتین البته، ریدینگ های قبلی منم که انگلیسی رو نگاه کنین، ببینین مثلا نظرتون چیه، دوست دارین مثلا اون سبکی به فارسی هم بذارم اون موضوع رو یا نه. و اینکه مثلا ما اینجا دیمن فرندلی هستیم دیگه، نمیدونم با هیچ ریسی مشکل نداریم، با هیچ آدمی مشکل نداریم، با همه چی اوکی اینجا، به همه چی اعتقاد داریم و به هیچ چی اعتقاد نداریم همزمان. هر چیزی میتونه واقعی باشه، درست باشه، هر چیزی میتونه غلط باشه، اصلا هیچ درست و غلطی وجود نداره. بنابراین خواستم بگم مثلا نیاییم مثلا تو کامنت ها بگین که وای مثلا ریدینگ دیمنی گذاشتی یا هر چی، مثلا شیطان پرست یا چی. اینا واقعا ببینید اسپریت گایدا، فرشته ها، همون در واقع اینجلا و دیمنا و اینا همه خدایان، و حالا اگه اعتقاد داشته باشین، اگه ندارین که اصلا مهم نیست، اشکال نداره، یعنی لزومی نداره خودتون زور کنین که اعتقاد داشته باشین. اگه هم اعتقاد دارین که خب میدونین که چی میگم، مثلا ممکنه سریتون فقط به اینجلا اعتقاد داشته باشین، دوست داشته باشین از مثلا دیمنا بترسین، ولی خب اونا همه الان من دقیقاً توی یه ریدینگ یه نفر دیگه شنیدم توی ریدینگ خارجی که اینو گفت و میگم منم، گفتش که اسم این شخصم میگم چون که خب دارم کوتشو ازش استفاده میکنم، میگه سف الکمیست، گفتش که مثلا همه این سپیریت گایدا، سپیریت ها، خدایان، نمیدونم دیگه، فرشتا، دیمنا که بهشون حالا دایمون هم میگن، اینا همشون در واقع از یه جا میان و مثلا هیچ کدومشون بد نیستن و انگار مثلا این میمونه که بخوایم یه مثال بزنیم، مثلا چه میدونم یکی اروپاییه، از اروپا میاد، یکی آسیایی از آسیا میاد و یکی آمریکاییه، هیچ کدوم بد نیستن، فقط با هم فرق دارن ولی همشون انسانن. خب اینا همشون سپیریت ها از یه انرژیایی هن که از ما بالاترن و ما مثلا باید به همشون احترام بذاریم دیگه. گفتم اینو بهتون بگم چون چنل من شاید مثلا با چنل فارسی دیگه حالا فرق کنه، من نمیدونم حالا بقیه چه جورین، من ندیدم، حالا شاید باشن بقیه چنلام که مثلا اینطوری باشن، ولی کلا ما همه چی فرندلی هستیم. خب بذاریم ببینم سپیریت لطفا کمکم کن برای پایل 2 هر چیزی که باید ببینم و نشون بگم و بهم بگو. The Chariot برای پایل 1 خیلی حرف زدم، نمیدونم شاید significant باشه، مثلا حالا اگه بهش دران شدین که مثلا اونم ببینیم، بعد از این میتونیم اونم ببینیم. این چرا فوکس نمیکنه، ببخشید. اوکی. Three of Stones, Three of Pentacles, Moon, Knight of Cauldrons, Knight of Cups در واقع، Three of Swords. اومدین که قلب بشکنی یا اومدین که قلبتون رو مند کنی، مثلا قلب شکستتون رو درست کنی؟ کدومشه؟ بگی چقدر قلب شکسته میبینم، یعنی پایل قبلی Three of Swords نه افتاده ولی خب قلب شکسته ای داشتن. Knight of Spears, Knight of Wands دیده میشه همش، اینو خیلی برگذاشتم. و Back of the Deckتون Strength خیلی جالبه، داشتم بور میزدم اینو دیدم و انگار مثلا واسه شما، انگار که نه 100% واسه شما بود. حالا من اینو میذارم این گوشه خودم چشمم بهش بخوره، حواسم بهش باشه. بذاریم بور بزنم براتون، اورکلم بذارم که شفافتر بشه داستان. برای پایل 2 هر چیزی که باید بهشون بگم سپیریت لطفا کمکم کن بهشون بگم که پسشون بزنیم چی توی این زندگی. پایل 2 هر کی که پایل 2 رو میدم Protection, Moon and Aries. شاید این اسپکت ها رو توی چارت تولدتون این چیزها رو جایگیری ها رو داشته باشین
شما یا حالا یه کسی اطرافتون که براتون مهمه، ولی نه صرفا، حتما نباید لزوما اینطوری باشه. اوکی نباید سانسورش کنم به خاطر یوتیوب. negotiation، ببخشید از الان عذرخواهی میکنم به خاطر این سانسور، ولی خب مجبورم دیگه. به این عددا هم توجه کنید، شاید واسهتون نشونه‌ای داشته باشه. کلا پیشنهاد میکنم قبل از اینکه ریدینگ شروع شه یه سری نشونه‌ها خودتون واسه خودتون بذارین که مثلا وقتی میاد بگین که اوه پس حتما، حالا اگه نیادم اشکال نداره، ولی اگه بیاد دیگه شما 100% کانفرمیشن میگیرین از طرف اسپریت که این ریدینگ برای منه و کلا یعنی حالا این پیام برای من خیلی صدق میکنه. Jupiter in Libra, loss, Saturn in Pisces, Moon in Capricorn, practicality. یه سریاتون میشنوم یا خودتون مثلا یه شغل 9 to 5 دارین، توی یه جایی کار میکنین که مثلا یه شرکت حالا حالت چیز داره، مثلا سازمانی، دولتی، یا مثلا یکی از افراد خانواده‌تون، پدرتون شاید مثلا کارمند، زندگی مثلا کارمندی منظورم داشتین یا دارین یا اطرافتون داشتن. مون این کانسر، فرندشپ، چقدر مون افتاد، 3 تا مون افتاد. شما خیلی باید روی احساساتتون تسلط داشته باشین، میشنوم کنترل داشته باشین یا توجه کنین بهش. حالا کنترل نخواهیم بگیم. اوکی 2 تا کارت اومد، ما 1 کارت میخوام، لطفاً 1 کارت بهمون بده. نگران نباشین اگه اون کارتی که میذارم سرش مال شما باشه حتما میاد دوباره. اوکی این کارت توی پایل 1 اومد. Isolation, Saturn and Virgo. اوکی یه چیزایی بین همتون حالت collectively چیزه، بین همه آدم ها در حال حاضر، مثلا چی میگن چیزه، یا حداقل آدم ها که الان دران شدن به این ریدینگ و این ریدینگ رو دارن نگاه میکنن مشترکه و اینم اینه که سرکوب کردن احساسات و اینا زیر دکتون هم باورم نمیشه. اینم توی پایل 1 اومد، واسه همین گفتم شاید پایل 1 یه چیزی واسهتون داره. Revenge, Mars in Scorpio. اوکی اینم بذاریم کنار. دیدی که من چقدر بور زدم و اصلا خیلی عجیب بود که اومد. خب بذاریم ببینم. اوکی حتی با اینکه مثلا دکتون فرق میکرد ولی زیر استرین کارت امپرور افتاده که توی پایل پایل قبلی امپرور اومد، واسه همین شاید یه چیزی واسهتون داره حس میکنم. اوکی حالا اول اینو نگاه کنیم ببینیم که داستان چیه. خب عزیزای دل من، بیبی ویچ های من، شما خیلی باید مراقب خودتون و اطرافیانتون باشین. در واقع شاید از بچگی هم همینطوری بوده، در واقع حس مادرانه خیلی شدید دارین، چون من استرولوژی هم مثلا کار میکنم. مون کلا نشونه مادره و شما حالا یا مادر هستین، چون بچه هم دارم اینجا میبینم مثلا با این کارت، یا حالا اگه خودتون هم مادر نیستین یه حالت حکم مادر رو داشتین از بچگیتون، حالا خواهر برادرتون رو بزرگ کردین یا مثلا حتی مثلا مجبور بودین از یه افراد خانواده‌تون مثلا مادر پدرتون مثلا حالت اینکه شما انگار مادر اونا هستین، پرنت اونا هستین، والد اونا هستین، ازشون مراقبت کنین. ولی حالا به کنار این من میبینم که چون که مون قوی دارین، یعنی مونتون خیلی براتون چیز داره، نشونه داره و خیلی باید بهش توی چارت تولدتون توجه بشه و حتی مثلا با سایکلای نیومون و فولمون، با سایکلای ماه خیلی مثلا ارتباط میگیرین، چون من دارم اینجا میبینم، یعنی خیلی قدرت جادوگری زیادی میبینم، مون ماجیک میتونین انجام بدین. نمیدونم حالا چند تاتون واقعا پرکتیشنرین، مثلا کار ویچکرافت انجام میدین یا نه، اصلا اعتقاد دارین یا نه. حتی توی چیزای دینی و اینا هم این چیزا وجود داره،
یعنی حتی اگه آدم مذهبی هستین، با هر اعتقادی که هستین، کلا به هر حال سیاره ها زندگی ما تاثیر دارن دیگه، انرژی هاشون. میگم حتی اگه مذهبی هم باشین اوکی، that's fine، مثلا میتونین اینو برای خودتون برداشت کنین یه جورایی. میدونین مثلا من هرچی میگم شما به خودتون میتونین یه جوری ربطش بدین، نه حالا حتما همه چیزا رو، چون یه ریدینگ جنراله. چیزی که به نظرتون اصلا بهتون نمیخوره رو لازم نیست به زور به خودتون ربط بدین، ولی چیزی که احساس میکنیم مثلا میتونه بهتون ربط داشته باشه رو، حالا مثلا من یه جمله‌ای میگم یه جوری به خودتون ربطش بدین، اینطوری در واقع میگن take it how it resonates for you. شاید پریوداتون با سایکل ماه خیلی همراهه، یا تو نیومون پریود میشین یا تو فولمون، و کلا خیلی باید توجه بکنین به این داستان، چون اصلا پشت این چیزتون، پشت این کارت رونجتون کارت کاشن افتاده که یعنی مثلا باید مواظب باشین. خب و اینجا پروتکشن، شما پروتکتور قوی هستین و اصلا حالا تا الان هم اگه این کارو کردین یا نکردین، حالا تا الان میگم براتون شاید صدق بکنه که بچگی اینطوری بودین یا نکنه، ولی فرقی نداره. شما باید خیلی از چیزی که به دست آوردین، ببین نگاه کن اینجا پرکتیکالیتی هست، کلی مثلا این مزرعه چیز داده، مثلا گندم داده و رزق و روزی و اینا، بعد اینجا مثلا حالت لاس، از دست دادن، مثلا انگار مثلا اینجا خشکسالی شده. میدونین شما قدرت اینو دارین که خودتون اینو جذب بکنین. خیلی حواستون باشه، مراقب باشین که به چی فکر میکنین و چقدر احساسات میذارین توش. حالا هر کدومتون فرق میکنه، یک کدومتون مثلا با فکر کردن مثلا جذب میکنین، یک کدومتون با احساس کردن، هر جوری که فکر میکنین جذب انجام میدین، چون جذب کردن برای هر نفر فرق میکنه. خیلی باید مواظب باشین. من میبینم خیلی احساسات، چون اینجا خب ماه افتاده، ماه احساسات دیگه، خیلی باید مواظب احساساتون باشین که حستون بد نشه یه دفعه‌ای. مثلا یه دفعه‌ای به حس بد فکر نکنین، چون هم آیزولیشن افتاده هم لاس. ببینین خیلی حستون مهمه و to the point، یعنی تا جایی که اصلا نگوشیشن، یعنی دارین با ماه و ستاره ها دارین مذاکره انجام میدین که آقا چه اتفاقی بیفته. شما تو وجودتون حتی قدرت اینو دارین که، جدی میگم، مثلا به این فکر کنین که یکی میمیره و فردا پس فرداش خبرش بیاد که طرف فوت شده. نه اینکه بگم حالا شما کشتید ولی نمیدونم چه جوری بگم، انگار مثلا یه جاهایی مثلا چیز میکنین، میتونین اون اتفاقو، حالا چه اتفاق خوب چه اتفاق بد، چیزش کنین، با احساساتشون زودترش کنین تایمشو. اون انرژی توی آسمون وجود داره و شما میتونین، مثلا من میبینم توی خوابتون خیلی مثلا با انتیتیا، با سپیریت گایدا، با سپیریتاتون چیز دارین، در ارتباطین و خیلی مثلا قوی هم کار میکنین. من خیلی انرژی ویچکرافت قوی میبینم اینجا، حالا چه خودتون در جریانش باشین چه نباشین، شما آدمای قوی هستین. اصلا نگاه کنین کارت مون رو من الان دیدم، وای اصلا بعضی موقع واقعا موهای دارم سیخ میشه واقعا، انقدر که همه چی با هم دیگه جور در میاد و شما ماه قوی دارین. شما باید سعی کنین که احساساتتون رو، نمیگم خوب نگه دارین، چون آدم نرمال که هیچ وقت همیشه حالش خوب نیست، این اصلا مسخره است. باید نیوترال نگه دارین احساساتون رو، نباید بذارین نه زیاد مثلا خیلی خوب شه نه زیاد بد شه. حالا خوب بشه که خب چرا، اشکال نداره اگه که مثلا خودش داره خوب میشه و دوست دارین که حالتون خوب باشه، ولی نه که حالا به زور وقتی حالتون بده بگین نه من همین الان با حالم خوب شه، از این مسخره است. ولی حواستون باشه به فکرایی که میکنین، به احساساتتون، و شما اومدین تو این زندگی که بتونین کمک کنین، هم برای زندگی خودتون، هم کمک کنین به افراد دور و بریاتون، خانواده‌تون، دوستاتون، که رزق و روزی بیارین تو زندگیشون. باورتون نمیشه با فکرتون، با احساساتون، با حرفی که میزنین و خیلی خیلی قوی هستین و میتونین هم برعکسش رو انجام بدین. یعنی شما این قدرت رو دارین، حالا میتونین ازش به منفی استفاده کنین، به مثبت استفاده کنین، هر جوری که خودتون چیز کنین برین سمتش. ولی خب هم مواظب باشین، مواظب این قدرتی که دارین باشین، چون میتونه مخرب باشه واسهتون، ولی خیلی قوی هستین. اصلا وای خیلی حال کردم باتون، چون اصلا کارت استرینگت هم افتاده بود پشت دکتون و کارت امپرر. اصلا نگاه کنی این موجود داره از
نخ معمولی چیز میریسه، طلا، تبدیلش میکنه به طلا با این دستگاه با این چیز نخریسی، دوک نخریسی دستگاهشی خوده. و شاید قیامش ترسناک به نظر برسه، ولی بهش میگن رامپلستیلسکین. نمیدونم، شاید سیریز Once Upon a Time رو دیده باشین، اگه ندیدین شاید براتون نشونه داره ببینینش، خیلی قشنگه. که داستانش اینه که همه شخصیت های فری تیلی، مثلا پری دریایی، نمیدونم هر هانسل و گرتل، سیندرلا، همه اینا تو دنیای واقعی میان و چیزن، زندگیاشون با مشکلات مثلا زمینی روبرو میشه. قشنگه. حالا کاری به اون ندارم، ولی خیلی قوی هستین و باید مواظب باشین چجوری ازش استفاده میکنین. و اصلا نگاه کنین، اینجا داره یه چیزی روی سنگ هک میکنه و وقتی که یه چیزی رو هک میکنی، مثلا تتو میزنی، شاید بعضیاتون تتو آرتیستی، نمیدونم، من خودم تتو آرتیستم، یعنی من 1000 تا کار انجام میدم. شاید مثلا اینجوری که به 1000 تا کار علاقه دارین و نمیدونین کدومش رو انتخاب کنین که براتون بهتر باشه. خیلی زور نزنین که ببینین کدومش براتون بهتره، هر کدوم رو امتحان کنین اگه مثلا حالا یه سریاشو امکانشو دارین و خودتون میفهمین که کدوم برای شماست. ولی نگاه کنیم مثلا این نایت آف کاپس، دقیقا خب کاپس هم از احساسات حرف میزنه. این انتیتی رو میبینین که مثلا اینجوریه که وای چه گندی زدم، مثلا دست رو برده بالا. یاد آهنگ تیلور سویفت میافتم که میگه It's me, hi, I'm the problem, it's me، که این میگه مشکل از منه. و اوکی نه اینجا دارم بچه گربه اومده. انگار مثلا انقدر زیاد احساس که نمیدونم کارتون المنتال رو دیدی یا نه، حالا نمیخوام واسهتون سپویل کنم، ولی کلا یه شخصیت آتیش توش هست که یه دفعه عصبانی میشه، خیلی مثلا خرابکاری به بار میاره. و حتی کارتون انکانتو توش یه دونه شخصیت بود که عصبانی که میشد، مثلا حالا حالش بد میشد، یه دفعه از روز بالا سرش بارون میومد، مثلا رعد و برق میزد. یه موقع همچین چون مثلا میبینیم داره اینجوری میزنه، میبینم که وقتی که عصبی میشین و اینا مثلا یه اتفاق بد میفته و گند میخوره. مثلا میبینی همه اینا نه چیه، سیبه مثلا چیز شده، سوخته یا همچین چیزی. خیلی حواستون باشه به اوکی گربه هم دارن دیوونه بازی در میارن، ببخشید سر صدا رو. حواستون باشه وقتی که قلبتون میشکنه کنترل کنین احساساتون رو. خیلی مهمه که کنترل کنی، یعنی ببینین اوکی دلتون شکسته ولی ممکنه خرابی به بار بیاد و شما نباید بذارین قدرت بسیار خفن زیادتون بخواد خرابی به بار بیاره. چون که مثلا داشتم میگفتم شما وقتی که مثلا یه چیزی رو تتو میکنین یا یه چیزی رو هک میکنین یه جا، خب میدونم الان حالا یه دستگاهی اومده که تتو رو مثلا پاک میکنن، ولی خب در واقع که زیاد پاک نمیشه، یه جایی ازش میمونه، یه جایی ازش باقی میمونه، یه زخمی. و وقتی یه چیزی رو هک میکنی پاک نمیشه، میدونین مثلا ممکنه اون چیزی که به بار میاد خیلی مثلا میدونی من حتی دارم میبینم که شاید چشم بزنین بقیه رو با اینکه دلتون نخواد، مثلا یه چیزی رو ببینین خوشتون بیاد بعد مثلا بگین آخ مثلا ته دلتون آه بکشین، با اینکه هیچ چیز منفی ندارین نسبت به در، ولی چشم بزنین و مثلا یه چیز بد مثلا پیش بیاد واسه طرف و انگار خودتون هم اینو میدونین و ترسیدین از این قدرتتون. اصلا اشکال نداره، شما خیلی آدم خفنی هستین، فکر نکنین که آدم چشم بزنی هستین یا مثلا چین یا مثلا از قدرتتون شیطانی یاد کنین یا هر چی. نه، شما فقط باید یاد بگیرین احساساتتون رو کنترل کنین. من دارم این فیگر رو اینجا میبینم، بذارید بهتون نشون بدم. یاد توی چیز افتادم، آلیس در سرزمین عجایب یه دونه کرم بود، کرم ابریشم بود فکر کنم، نشسته بود دقیقاً همین جوری واسه خودش نمیدونم میکشید حالا سیگار whatever. چقدر نایتم 2 تا نایتم افتاده. شما میتونین آدما رو راهنمایی کنین درست یا غلط. خب دقیقاً دارم میبینم مثلا اون که ابریشم اگه اشتباه نکنم درست یادم نیست، ولی خب یادمه که به آلیس گفت مثلا از این ور برو یا از اون ور برو، یه ذره از مثلا نه یا بچه گربه اومده اینجا داره خرابکاری به بار میاره. دقیقاً ببینین خرابکاری به بار آوردن دقیقاً اینجا یه چیزیه، یه داستانیه، با حواستون خیلی باشه. چون حتی نگاه کنین این 2 تا کارت رو نگاه کنین، مثلا کله یارو رو کنده، خیلی کاشنم که یعنی مثلا
هی مواظب باش مثلا یه دفعه همه اینا میریزن. همین الان گربه پرید این رو، دقیقاً همین چیزی که اینجا هست. آره داشتم میگفتم اون کرم ابریشمه مثلا به اشتباه مثلا از اون قلیونش داد آلیس بکشه و باعث شد که مثلا راهش رو گم بکنه بدتر، به جای اینکه مثلا کمکش کنه که بره اون جایی که باید بره، راه درستش رو چیز کنه. ممکنه مثلا بتونیم با حرفاتون یه کاری بکنین، یه حرفی بزنین که مثلا طرف چیز بشه، طرف راه درست زندگیش رو پیدا کنه، یا برعکس راه زندگیش مثلا کاملا بره به یه سمتی که اصلا نباید بره. خیلی مواظب فکراتون، حساتون، حرفاتون باشین، چون که برای این اومدین روی زمین که کمک کنین آدما راهشون رو پیدا بکنن و به آدما اباندنس بدین، به آدما رزق و روزی بدین، به آدما چیز خوب بدین، برای خودتون حتی، نه فقط برای بقیه. برای بقیه که آدم زندگی نمیکنه، برای خودتون هر چیزی که میخواین رو به دست بیارین. ولی خب واسه خودتون هم ممکنه یه دفعه مثلا گند بزنین بدون اینکه مثلا بخواین. و انرژی نایت خب انرژی سریعه. 2 نایت اینجا دارم میبینم. مونم که خب یه میجر آرکانه مثلا سنگینیه. و چریت هم که صحبت میکنه از سرعت، یعنی میبینین که یه وای من الان دیدمش قشنگ که یه دونه سیاه یه دونه سفید و شما دورو دارین. دقیقا میتونین این سمتی این 2 قطب دارین، میتونین این سمتی برین یا اون سمتی. میدونم همه آدما اینطوری هستن، ولی شما به یه قدرت خیلی زیادی دارین مثلا، یعنی on another level شما این قدرت رو دارین و خیلی هم سریع اتفاق میفته. یعنی شما تصمیم میگیرین، آهنگ آریانا گرانده 7 rings که میگه I see it, I like it, I want it, I got it. میبینمش، خوشم میاد، میخوامش، به دستش میارم. دقیقا همینه. حالا خوب یا بد شما هر کدوم از این رو انتخاب کنین، با سرعت حک میشه روی اون سنگ و اصلا اتفاقا میفته دیگه. واسه همین خیلی مواظب باشین. امیدوارم که از این ریدینگ خوشتون اومده باشه، پایل 2. و اینکه هر چیزی که دوست دارین، یعنی هر چیزی که دوست دارین توی آینده توی ریدینگ های من ببینین، توی کامنت سکشن بهم بگین. و اینکه همیشه توی دیسکریپشن باکس پیپل من هست، میتونین دونیت کنین به این چنل. و امیدوارم که توی ریدینگ بعدی ببینمتون. خدافظ. خب سلام پایل 3، چطورین بیبی ویچ های من؟ از همین اولش که شروع شد آهنگ اسم آهنگش چی بود؟ Problem؟ اسم آهنگش یادم نمیاد اسم خود آهنگو، ولی آهنگ تیلور سویفت که میگه It's me, hi I'm the problem is me تو ذهنم داشت repeat میشد. اونجایی که میگه که همیشه فکر میکنم که بزرگ میشم ولی هیچ وقت با بزرگ شدنم مثلا در واقع چیزتر نمیشم، چی میگن، باهوشتر نمیشم، مثلا چیزی بهم اضافه نمیشه. شاید این یه حسیه که شما واقعا درون خودتون دارین. بریم که داشته باشیم، ببینیم که برای شما چه پیامایی هست از طرف اسپریت. هر چیزی که باشه من چالش میکنم که اینکه کلا چرا اومدین روی این زمین این سری یعنی این توی این زندگی زیادی داریم ما توی این زندگی، چرا اومدین روی زمین و هدفتون چیه دقیقاً، پرپس شما توی این زندگی روی زمین چیه. و اینکه توی پایله 1 و 2 توضیح دادم ما دیمن فرندلی هستیم، نمیدونم با هیچ ریسی مشکل نداریم، با هیچ مدل رابطه‌ای، حتی فرازن و شویی که برای هر کی، حالا من نمیگم خوبه یا بده ها، میگم مثلا یعنی یه سری دارن خب حالا اصلا، یا مثلا با LGBTQ با هیچ چی ما مشکل نداریم، به همه چی اعتقاد داریم و به هیچ چی اعتقاد نداریم همزمان. یعنی برید ریدینگ‌های قبلی منو ببینین به انگلیسی متوجه میشین ما راجع به اینجلا مثلا ریدینگ داریم، راجع به دیمنا داریم، اصلا از بترسیم بگیم وای مثلا این شیطان پرست فلانه پس ما دیگه نگاه نکنیم. نه، ما به همه چی اعتقاد داریم و از همه انتیتی ها و اسپریت ها کمک میگیریم. و آره دیگه، خلاصه که اگه خواستی میتونین اینترو 2 پایل قبلی هم ببینین چون خیلی طولانیه، من میخوام توضیح بدم. بریم که داشته باشیم. اولا که بگم چقدر سلیقه خوبی دارین از انتخاب این کارت. البته من همه کارت ها مثل بچه ها میمونن، همشون رو با خیلی کیرفولی انتخاب کردم، خیلی وسواس به خرج دادم، خیلی همه کارت ها دوست دارم. اینجوری نیست که بگم او مثلا پس اون یکی کارت ها خوب دارم، ولی این کارت ها یه جور خیلی خاصی دوست دارم. ببخشید که قربم داره میو میکنه. و اینکه آره سلیقتون خیلی خوبه دیگه، چون من این کارت ها خیلی دوست دارم. The Star.
Nine of Wands. معلومه که مثلا فیلم ترسناک اینا دوست دارین، احتمالاً چیزای کریپی دوست دارین، چیزای عجیب غریب دوست دارین، شاید مثلا به ویچکرافت علاقه داشته باشین یا خودتون پرکتیشنر باشین، مثلا ویچکرافت و استرولوژی و حالا ترو هر چیزی مثلا خودتون انجام میدین. Knight of Wands. Knight of Wands پیج چیه توی پایل قبلی هم اومد که دکا فرق میکرد. این Five of Wands. Judgment. اوکی. این سر صدا که میشنیم واسه بچه گربه ها، ما 7 تا گربه داریم، 4 تا بچه گربه داریم، 3 تا گربه بزرگ داریم. مثلا همین ببخشید دیگه حالا هزار سر صدا میکنن یا حالا صدا عجیب میاد، بدونین که کار ایناست. این موقع حالا صدا در میارن. اینجام نزدیک من نشستن دارن بازی گوشی میکنن. آخرین کارت Wheel of Fortune. اوکی. و بذارید این برتر بزنم که ببینش. ببخشید دیگه نور میفته از کنترل من خارجه. و واو. Strength on the back of the deck. پشت دک پایل قبلی هم Strength بود. ببینم چیزش Ace of Wands. اوکی، من اینو اینجا میذارم که خودم ببینمش و حواسم بهش باشه. و برای اورکلتونم بذاریم بار بزنم. خیلی خوشحالم بچه ها. وای، میدونم که شما من نمیشناسین و کلا احتمالا اولین بار خوب چنل من رو میبینین، چون قبلا که سابسکرایب هم نداشتین دیگه، جدیدین دیگه، چون من اولین بار دارم ریدینگ فارسی میذارم، ولی انگار مثلا همتون رو میشناسم، انرژیاتون مثلا آشناست و احساس میکنم که کلی قرار با هم تبادل انرژی داشته باشیم و کلی چیزای جدید از هم یاد بگیریم. شما از من از شما. اوکی، برای پایل 3 لطفا اسپریتتون بگو که چه چیزی رو باید بهشون بگم. اوکی، ببینم نچیه با اینکه من دسته ای میفته بر نمیدارم، ولی انگار مثلا یه داستانی داشت. Moon in Virgo Order. ممکنه هر کدوم از این جایگیری ها رو یا اسپکت ها رو توی چارت تولدتون داشته باشین. Domination. Mars in Sagittarius. عددا رو میتونیم بهشون دقت کنیم. وای چقدر باحال، 2 تا 9 با هم دیگه پیش هم اومدن. این چه عددیه؟ این عدد 17 که خب میشه 8 جمعش 17 دیگه. آره 17 جمعش میشه 8. Seduction. Jupiter in من باید ببخشید به خاطر یوتیوب میدونم رو موقع باید چیز کنم، سانسور کنم، میپرم وسط حرف خودم، حرفم یادم میره. Jupiter in چیه؟ پایسیس دیگه، درسته؟ نکنم من اشتباه میکنم. Mercury in Sagittarius. Discovery. Protection. Moon in Aries. این توی پایل قبلی هم اومد. ممکنه اگه حس کردین که به اون پایلم دران شدین میتونین بعد این اونم نگاه کنین، چون دو تا کارتتون با هم دیگه یکی بود. این چیه؟ Sun in Aries. Assertion. نمیدونم چرا پشت اینو نگاه کردم، 2 تا 1 پیش همه. ممکنه 11 رو زیاد ببینین. اینم عدد 20، این عدد 10. بنابراین که عدد اینجوری که مثلا 3 تا x پیش هم شاید زیاد دیدین، xxx. و drama. Mercury in Leo. اوکی. خب زیرشن فرندشیپه که اینم توی کارت قبل و واو لاس هم توی پایل قبلی اومد. این دوتا توی پایل قبلی اومد. شما یه فرندشیپی رو از دست دادین به خاطر یه درامایی که اتفاق افتاده بینتون و خب خوشحال نیستین قطعا وقتی که اینجا افتاده. حالا یا بهش فکر میکنین یا مثلا نمیدونم یه چیز سیگنیفیکنتی هست، یه تاثیر روتون هنوز گذاشته از این داستان که اینجا افتاده. انگار که مثلا راضی نبودین، دلتون نمیخواست همچین اتفاقی بیفته. حالا یا از سمت اون آدم دراما به وجود اومده یا حالا مثلا شما دراما رو انداختین ولی بعد پشیمون شدین.
ممکنه همچین چیزایی باشه. مثلا حالا من نشونه دادم بهتون، حالا ببینیم که داستان چیه. میبینم که خیلی آدم امبیشسی هستین، خیلی دنبال خواسته هاتونی، واسهش چیز میچینین، واسهش برنامه میریزین، همه جوره مثلا دیسیپلین دارین واسهش. شاید مثلا میخواین مهاجرت کنین یا هر چی که هست، یا یه سری آرزوهایی دارین که مطمئنی بهش میرسین و خیلی اعتماد به نفس دارین توش و خیلی خوبه. و اگه ندارین، نشونه اینه که داشته باشین، یعنی براش برنامه بریزین و واسش اعتماد به نفس داشته باشین، بگین که من بهش میرسم. و همین الان این چشم سومم اینجوری قلقلکم داد، کانفرمیشن از سمت اسپریت. آدمی هستین که خیلی دلتون میخواد کنترل داشته باشین توی همه شرایط، روی همه آدما. حتی منم این مقدار اینجوریم، دوست دارین که حرف آخر خودتون بزنین، دستور بدین و مطمئنین که حق با شماست. و دوست دارین که حتی توی داستانای مثلا روابطتون، مثلا توی مثلا که چیز رومانتیکتون، مثلا با آدم آشنا میشین، میخواین حتی آدم رو اغوا کنین، هم خودتون اون دست بالایی رو داشته باشین. دوست دارین که سرش برنامه‌ریزی کنین. مثلا خوشتون میاد بشین اولا که کتاب Art of Seduction رو بخونین، دوما اینکه خوشتون میاد که یعنی انرژی مسکولینتون توی این داستان بیشتره، چون دوست دارین که پرکتیکال باشین، مثلا دوست دارین عملگرا باشین، نمیخواین مثلا بشینین فقط دیگه یکی بیاد سمتتون و دوست دارین خوشتون میاد برنامه‌ریزی کنین، برین مثلا پسره حالا دختره فرق نداره چیز کنین. حتی اگه دخترین، انرژی مسکولینتون تو این داستان بیشتر، برنامه بریزین که مثلا برین اینجوری مثلا اقواش کنین. و دوست دارین که کندوکاو کنین، دوست دارین برین سفر، شاید خیلی سفرم میکنین، اگه سفرم نمیکنین دوست دارین کلا مثلا همه چی سر در بیارین، کنجکاوی کنین. و یکی از چیزایی که شما رو جذاب میکنه همینه. و واسه همین اومدین که برنامه‌ریزی کنین، اومدین که دست بالا دستی رو داشته باشین، اومدین که با همین برنامه‌ریزی که دارین هر چیزی که میخواین رو به دست بیارین. و با این که مثلا اینطوری هستین، خیلی هم از خودتون مراقبت میکنین، نمیذارین خیلی کسی نزدیکتون بشه. من میبینم خودتون انتخاب میکنین شکارتون رو که برین سمتش یا نه. و یه مقدار من میبینم که حالت مثلا به خاطر اون لیویی که دیدم و این اریز کلا حالت آتیشی دارین. حالا نمیدونم ساین تولدتون آتیشیه یا نه، ساین مون رایزینگتون، ولی در صورت این چیزا رو، این حالت آتیشی بودن رو از خودتون دارین، مثلا حالت مسکولین و آتیشی بودن رو دارین. و با این کارت استرینت که داره این حیوانو رام میکنه، اینم داره این دراگون رو رام میکنه و حتی یه دونه مثلا اینجا یه دونه ببر هست که داره رد میشه از اینجا و این زنه آروم نشسته، واسش مهم نیست، میدونه که مثلا رام شده طرف و میبینی که این اومده داره مثلا با این کشتی میگیره و میگه من بردم. شما خیلی اعتماد به نفس داشتن و مطمئن بودن از خودتون مهمه توی این زندگی براتون و برنامه ریزی کردن برای هر کاری که میخواین بکنین، برای سفر، برای سدوس کردن یه آدم، برای برنده شدن توی یه کیسی، توی مثلا چه میدونم مثلا با یه نفر یه جنگ و دعوایی داری، جنگ و جدلی داری. من حالا داشتم میگفتم یه ذره مثلا میبینم که حالت شاید مثلا عصبانی بشین سری، یا مثلا احساسی تصمیم بگیرین. دارم میبینم دیگه مونین اریز کلا یه دفعه‌ای عصبانی میشه. اینجا هم سانین اریز افتاده هم مونین اریز، شاید جفتش هم داری. و میبینم که آره حالت اینکه عصبانی بشین رو دارین، ولی خب میتونین کنترل کنین، یعنی میتونین جمعش کنین، بلدین چجوری داستان رو جمع کنین به نفع خودتون و این خیلی خوبه. و پرپستون هم توی این زندگی اینه که اولا سفر کردن خیلی افتاده اینجا، حتی اگه الان هنوز امتحانش نکردین و میگی وای نه مثلا تا ابدم نمیتونم این داستان داشته باشم، مطمئن باشین که میتونین، چون که اصلا توی تالتون افتاده دیگه، نمیتونین که مثلا جلوی سری چیزا رو بگیرین. و با خیلی آدما قرار آشنا بشین و با خیلی آدما باشین و اصلا افتاده که کلا اینجوری نیست که مثلا فقط با یه نفر باشین از اول تا آخر. اینطوریه که با آدمای مختلفی باید باشین که یه سری چیزا رو تو ذهنتون براتون این کارت اوردر میبینین چیده شده، همه چی مثلا واسهتون چیده بشه، همه چی براتون کلیک بشه، بفهمین که اصلا دنیا دست کیه. مثلا خیلی چیزا باید یاد بگیرین از آدمای مختلف. حالا میتونه طرف تو فرندشیپ باشه ازش یاد بگیرین، یا توی چیز رابطه‌های رمانتیک باشه.
میبینم که اینجا میبینیم پاش مثلا توی این سیم کارت رو گیر کرده، ترسیده میخواد از دست اینا در بره، کلافه شده. میبینم که انگار مثلا یه سریاتون کلافه شدین از دست یه سری آدما، مثلا همون آدمایی که گفتم باشون دراما داشتین، حالا دوستاتون یا اطرافیانتون، فامیل، نمیدونم، یه سری آدمایی که اصلا همینجا هم افتاده دیگه، مثلا دارین باشون کشتی میگیرین، خسته شدین، من کلافگی رو حس میکنم، میخواین برین از اون خونه، از اون شهر، از اون کشور. و میبینم که این کار میکنین با Knight of Wands. اصلا این کارت من یاد Six of Wands انداخت و میبینین این کارت هم کارت مثلا آشوب و ایناست. در واقع این صحنه خیلی شبیه این صحنه است برای من. و شما اومدین روی این زمین که آشوب ها رو کنار بزنین. شاید توی زندگیتون مثلا چیز خیلی زیاد باشه، یعنی حالا نمیگم خیلی زیاد، ولی مثلا تو زندگیتون چیز هست، استراگل هست، چی میگن، چیز وای باورم نمیشه بچه ها. فقط بزنم بهتون نشون بدم. اومدم نگاه کنم ببینم زیر این چیه و زیر این Six of Wands. گفتم من این یاد Six of Wands میندازم که نشونه پیروزی و رفتن به اون سمتی ویکتوری، در واقع به اون جاییه که میخوایم بریم. وای چاکرای قلبم، یعنی در قلبم یه دفعه تیر کشید. چاکرای قلبتون مشکل داره به خاطر این درامایی که اینجا افتاده و جفت این شیرا میبینین دارن قرش میکنن و کلا میبینین یه مشکلی با عصبانیت دارین، یا حالا مثلا خیلی سریع عصبانی میشین یا خیلی میریزین تو خودتون عصبانیت رو. یه جوری باید اینو کنترل کنین و همش میبینین آشوب جلو راتون زیاده. باید بدونین که اومدین توی این زندگی که چیزش کنین، این چیزایی که موانعی که سر راهتون قرار میگیره رو با پشن، با چیزی که میدونین که آخر شما موفق میشین، با اون علاقه زیادی که به اون کاری که دارین، اون آرزویی که دارین، ازش بگذرین. یعنی مثلا خیلی مطلب خشخاشش نذارین، خیلی مثلا جدیش نگیرین، راحت تر بگذرین. مثلا من خودم آدمیم که خیلی گیر میکنم توی این مسائل، ولی چون اوردر واسه شما افتاده، شما باید همه چیز مثلا میبینین اینجا همش آشوبه، شما باید مثلا اوردر داشته باشین، شما مثلا باید چیز داشته باشین، باید نظم داشته باشین توی همه کارا. اگه آدمی هستین که نظم دارین که خب خیلی عالیه که پیدا کردین راهتون رو. اگه مثلا نه، آدم شلخته‌ای هستین، برنامه‌ریزی نمی‌کنین، یا مثلا همش خیلی میمونین توی یه سری داستانا تو گذشته و به حرف آدم‌ها اهمیت میدین و مثلا چه می‌دونم غیبت میکنن، خیلی مثلا اعصابتون خورد میشه و اینا، باید اینا رو بذارین کنار، چون شما آدمی هستین که خیلی قوی تر از این هستین که بخواین به این چیزا اهمیت بدین. و این داره اینو اینجوری نگاه میکنه که مثلا داری چی کار میکنی، انگار این خود آیندهتون به خود گذشتهتون یا خود حالتون. و اینکه من میبینم هر چی آرزویی که دارین اینجا تو این ستار افتاده، با این کارت جاجمنت میگه که شما به اون آرزو میرسین و از بغل شما خیلی هم قراره انگار یه شغلی پیدا کنن یا به یه جایی برسن و حواستون باشه به کیا اعتماد میکنین. با اون کارت دراما که اون پشت افتاده، پشت دکتون بهتون نشون دادم، خیلی نذارین آدما نزدیکتون بشن. همین کارت پروتکشن هم افتاده، بخوان ازتون سوء استفاده کنن مثلا، چون تو تالتون افتاده این آدما به هر حال از اون شخصیت باحالتون، از اون انرژی که از خودتون ساطع میکنین و حالا موفقیتایی که به دست میارین، میخوان نزدیکتون بشن. ولی شما باید حواستون باشه. و یکی از دلایلی که اومدین روی این زمین تو این زندگی اینه که نذارین کسی ازتون سوء استفاده کنه. شاید تو زندگی قبلی این اتفاق افتاده و شما باید بذارین که، یعنی نذارین که این اتفاق دوباره بیفته. خب پایل 3 تموم شد، این ریدینگ تموم شد و خیلی خوشحالم واقعا که تمامش کردم و دوست دارم خیلی زودتر آپلودش کنم ببینم که چه جوریه. چی میگین؟ حتما تو کامنت سکشن بهم بگین هر چی که دوست داشتین که رزونیت کرد، رزونیت نکرد، چی دوست دارین تو آینده تو چنل من ببینین. خب من هم چیزا انگلیسی قراره کانتنت انگلیسی بذارم هنوز هم، و اگه میتونین که خونه رو نگاه کنین خیلی خوبه. اگه هم نه که خب حالا وایسین فارسی ها بیاد، کانتنت فارسی هم اضافه میکنم. و همیشه توی دیسکریپشن باکس پیپل من هست، میتونین دونیت کنین اگه دوست داشتین برای گرفتن کارت‌های خفن‌تر، دکای خفن‌تر برای ریدینگ‌های خفن‌تر. و اینکه توی ریدینگ بعدی می‌بینمتون. خداحافظ.